سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مواد غذایی و داروهای گیاهی که برای کمک کردن و خلاص شدن از شر موکوس یا خلط سینه به شما کمک میکنه ویدیویی براتون تهیه کرده ایم. گاهی اوقات ماده‌ای به نام موکوس یا خلط نفس کشیدن رو دشوار میکنه، چون مخاط نقش بسیار مهمی در بدن بازی میکنه و باعث میشه راه هوایی ریه ها رو به منظور روانکاری، فیلتراسیون و محافظت برای جلوگیری از ورود مواد مضر به سیستم تنفسی کمک شایانی میکنه. موقع نفس کشیدن آلاینده هایی مانند آلرژی هایی که در گرد و غبار وجود دارن و حتی ویروس ها در مخاط گیر میکنند و از رسیدن این سموم به ریه ها جلوگیری میکنند. با این حال گاهی اوقات بدن میتونه مخاط بیش از حد تولید کنه که باعث میشه احساس گرفتگی و نفس کشیدن رو بسیار دشوار کنه. اکثر مردم متوجه این موضوع نیستن، اما رژیم غذایی ما و غذاهایی که به بدن خود وارد میکنیم در تولید مخاط نقش مهمی دارن و این دقیقاً همون چیزیه که ما در این ویدیو با به اشتراک گذاشتن برخی از بهترین غذاهایی که میتونه به خلاص شدن از شر خلط اضافی کمک بکنه برای شما مطالبی رو توضیح خواهیم داد. اولی مواد عسله. عسل نه تنها به دلیل طعم طبیعی شیرین و خوشمزه‌اش عالی است، بلکه برخی از مزایای سلامتی شگفت‌انگیز رو ارائه میده. عسل سرشار از آنتی اکسیدان هایی است که میتونه فشار خون رو کاهش بده، کلسترول رو بهبود ببخشه و تریگلیسیرید رو پایین بیاره. همینطور خطر تشکیل لخته خون در شریان ها رو کاهش میده. ناگفته نمونه عسل همچنین دارای اثرات تسکین دهنده است که میتونه سرفه یا گلودرد رو هم تسکین بده که به بدن کمک میکنه از شر مخاط و ترشحات اضافی خلاص شود. عسل به دلیل خواص ضد میکروبی و ضد التهابی خودش در کاهش خلط در بدن تأثیر بسزایی داره. اما باید توجه داشته باشید که عسل کالری بسیار بالایی داره و بهتره در حد اعتدال مصرف بشه. یکی دیگر از مواد غذایی که به خلاص شدن از شر خلط کمک میکنه فلفل چیلی است. فلفل چیلی یا فلفل قرمز، پودر فلفل چیلی اغلب در غذاهای مکزیکی و سایر فرهنگ‌ها در سراسر جهان استفاده میشه. مصرف فلفل چیلی ترشحات سالم در بدن که از غشاهای مخاطی محافظت میکند رو تحریک میکنه. ریه های ما به بافت‌های قشای مخاطی متکی هستند که در اون تبادل گاز اکسیژن و دی اکسید کربن تقسیم میشه. مطالعات اخیر نشان میدهد که فلفل چیلی ممکنه به مبارزه با عفونت‌ها، کاهش التهاب و به طور بالقوه حتی کند کردن گسترش سرطان ریه نیز کمک کنه. غذای بعدی ماهی قزل‌آلا است که شور از اسیدهای چرب امگا 3 و به دلیل داشتن فواید مختلفش برای بدن شناخته شده است. مطالعات نشان داده که امگا 3 میتونه التهاب رو کاهش بده و سیستم ایمنی بدن رو تقویت کنه تا از بدن در برابر مهاجمان ویروس ها و باکتری ها محافظت کند. با این وجود هر غذایی که به کاهش التهاب کمک میکنه به طور گسترده‌ای برای سیستم تنفسی مفید هم خواهد بود. اگه طرفدار ماهی آزاد نیستید، ماهی‌های چرب دیگری رو مصرف کنید، مثل ساردین، ماهی خالمخالی یا قزل‌آلا. گیاه بعدی زنجبیله. ریشه‌های گیاه زنجبیل به طور گسترده برای اهداف غذایی و دارویی در سراسر جهان مورد استفاده قرار میگیره. زنجبیل دارای خواص قوی است که در پاکسازی مجاری تنفسی بینی مفیده. مطالعات نشان می‌دهد که زنجبیل دارای اجزای زیست فعال و آنتی اکسیدان هایی است که آسیب اکسیداتیو ناشی از استرس رو هم کاهش میده. زنجبیل همچنین دارای خواص ضد التهابی و به آرامش راه‌های هوایی ریه ها و مبارزه با عفونت‌های ریوی تأثیر بسزایی داره. میتونید زنجبیل رو با نوشیدن اون به شکل آب میوه یا چای به رژیم غذایی خودتون اضافه کنید. انجام این کار یک راه عالی است برای تقویت سیستم تنفسی و کمک به خلاص شدن از شر خلط اضافی می باشد. میوه بعدی آناناس. آناناس میوه گرمسیر شیرین و خوشمزه است که سرشار از ویتامین C و آنزیمی به نام بروملینه. مطالعات ثابت کرده که بروملین دارای اثرات ضد التهابی است که در افراد مبتلا به آسم مفیده. اعتقاد بر اینه که به کاهش احتقان و کاهش تولید مخاط در راه‌های هوایی ریه‌های فوقانی کمک میکنه.
دوستان اگه تا اینجا از ویدیوهای ما لذت بردید لطفاً اونو لایک کنید و همینطور با دیگران به اشتراک بگذارید تا با لایک شما این ویدیو در معرض بیشتری از تماشاگران قرار بگیره. حالا میپردازیم به مواد بعدی. مواد بعدی طبیعی گیاه اوکالیپتوس میباشد. در واقع یک ماده رایج و قطره سرفه و شربت سینه میباشه، چون خواص طبیعی اون به عنوان یک خلط آور برای کمک به حذف موکوز و ترشحات و خلط در ریه‌ها استفاده میشه. برگ گیاه از خانواده نعنا میباشه، در واقع یک ماده رایج در قطره‌های سرفه است. به همین دلیله که به عنوان یک خلط آور طبیعی عمل میکنه تا ترشحات رو از ریه خارج بکنه. همچنین کسانی که دارای آلرژی، عفونت‌های سینوسی و احتقان سینه هستند، مصرف این گیاه بسیار مفیده. برخی از افراد از این گیاه برای تهیه شربت سرفه با خرد کردن برگ‌ها و مخلوط کردن اون با الکل استفاده می‌کنند. مواد بعدی استفاده از ریشه گیاه اوشا است. ریشه اوشا حاوی ماده متعددی است که می‌تونه به ریه‌ها و سیستم تنفسی کمک بکنه. ریشه اوشا به افزایش گردش خون در ریه‌ها و به نوبه خود به بهبود اکسیژن رسانی در کل بدن کمک میکنه. ریشه اوشا دارای خواص ضد هیستامینه که برای تسکین عفونت‌های سینوسی و سایر بیماری‌های تنفسی به خوبی عمل میکنه. این گیاه قوی برای درمان سرفه، گلودرد، برونشیت و سرماخوردگی مورد استفاده قرار میگیره. می توان ریشه غلیظ شده اوشا را به آب یا نوشیدنی اضافه و میل کرد. اثرات ریشه اوشا در بی‌حس و کاهش بافت‌های تحریک شده راه‌های هوایی و دستگاه تنفسی کمک شایانی می‌کنه. همچنین باید سعی بشه که در هنگام شب از خوردن سردیات مانند لبنیات همچون ماست، دوغ و شیر و نیز ترشیات، ماهی، گوجه فرنگی خام و خیار پرهیز کنند، زیرا این مواد سرد میزان خلط‌های صبحگاهی رو افزایش میده. همچنین دمنوش حلیله زرد و گل ختمی به درمان خلط گلو کمک شایانی میکنه. گیاهان دارویی موثری وجود دارند که میتوانید به صورت بخور از اونها استفاده کنید. این گیاهان عبارتند از آویشن و پونه و جوشانده مخلوط آویشن، پونه و پنیرک است که میتونید روزی 3 مرتبه در درمان خلط به خصوص خلط‌های صبحگاهی استفاده کنید. همینطور برای درمان مؤثر خلط میتوان جوشانده مخلوط حلیله زرد و گل ختمی رو استفاده کرد، به این صورت که حلیله زرد و گل ختمی رو آسیاب کرده و از 1.5 قاشق غذاخوری از مخلوط آسیاب شده این دو گیاه رو در داخل یک لیوان آب جوش ریخته و در اون رو بسته و به مدت 1 شب تا صبح بگذارید بماند تا این دو گیاه ته‌نشین شده و تأثیر ضد خلطی خود رو بر روی آب بگذارد و فردا صبح آن را میل کنید. همینطور افرادی که نفخ معده و شکم نداشته دچار سردرد نمیشوند میتوانند برای درمان خلط از پیاز خام استفاده کنند و همچنین مصرف هویج و زنجبیل هم برای درمان خلط بسیار موثره. دوستان امیدواریم که در پایان این ویدیو از این مطالب بسیار آموخته باشید و امیدواریم که یک قدم به بهبود سلامت کلی خود نزدیکتر شده باشید. همچنین خوشحال میشیم که در بخش نظرات زیر به ما اطلاع رسانی کنید و نظریات و کامنت های خودتون رو بنویسید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون با لایک کردن شما این ویدیو بیشتر به معرض نمایش گذاشته میشه. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.